میم زیر میم، با یا زبر بی، میم بی. نون صاد زیر نس، میم بی نس. صاد لام پیش سل، با زیر بی، سل بی. کاف زیر کی، را الف زبر را، کی را. میم دو زیر میم، کی را میم. با زبر با، را زبر را، با را. را زبر را، با را را. تا دو زیر تین، با را را. ٹھہر رہے تو ہم کیا کر رہے ہیں، اس کو ہاں پڑھ رہے ہیں. کرام بررہ. میم زیر میم، با عین زبر با، میم با. دال زیر دی، میم بعدی. میم پیش مو، تو ہا زبر تو، متوح. ہا زبر ہا، متح. را زبر را، متحرہ. تا میم دو زیر تم، متحرتم. با زیر بی، حمزہ یا زبر ای، بی ای. دال یا زیر دی، بی ای دی. سین زبر سا، فا زبر فا، صفا. را زبر را، صفا را. تا دو زیر تین، صفا را.